امروز داخل ویدیو قراره که بهتون یک کد مخفی بدم بتونید 100 میلیون سکه همستر دریافت کنید. جدا از اونا یه روشی بلدم که میتونید با اون روش روزی 33 تا فرند یا همون درخواست دوستی بگیرید. حتما تا آخر ببینید، کامل دقیق بهتون آموزش دادم. سلام دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ به ویدیو امروز من خیلی خوش اومدید. امروز داخل این ویدیو قراره که بهتون بگیم چجوری میتونید داخل این ویدیو 100 میلیون سکه همستر کوین دریافت کنید. جدا از اونا آیا میشه داخل ایران همستر رو فروخت یا نه، که شایعه شده که نمیشه فروخت، دیگه نباید سکامون رو جمع کنیم و خیلی هم میگن که همستر یکی اکانت ایرانی‌ها رو بند میکنه. دلیلش چیه؟ و خب شاید واسه خیلیتون سوال باشه، خب همستر ما داریم سکه جمع میکنیم، آیا به سود ساعتی ما همستر میخواد حالا پاداشی بده، پولی بده، یا اینکه میخواد به این سکه‌ای که داریم جمع میکنیم کدوم اینا مهم‌تره که ما داریم واسه زحمت میکشیم، وقت میذاریم؟ دوم اینکه آموزش گرفتن فرند داخل این ویدیو قراره که بهتون بگم چجوری میتونید فرند همستر بگیرید و کارتای ماینتون واسهتون باز شه قلفاش. جدا از اونا همستر چه زمانی لیست میشه و به ما پاداش میده. داخل این ویدیو تمام اینا رو بهتون گفتم و تمام چیزایی که الان دارین با هم دیگه بهتون گفتم. خیلیتون سال پرسیده بودین و خب یه مشکلی که هست واسه خیلیتون نمیتونین وارد همستر بشین. خیلی هم اکانتشون اومده سکه‌هاشون صفر شده و خب یه تخلفاتی انجام دادم. به تمام اینا میپردازیم و بهتون میگم چیکار انجام بدین که شما مثل اونا نشین، سکه اکانتتون خدای نکرده صفر نشه، مثلا 2 هفته 3 هفته دارین واسه زحمت میکشین و مدام در رو صفحه گوشیتون کلیک میکنه، یعنی که وقت میذارین روزی چند ساعت واسش که این اتفاق بعد واسهتون نیفته. حتما تا آخر ویدیو همراه من باشین و این ویدیو رو ببینید. بهتون کامل دقیق توضیح دادم بعد چیکارا انجام بدین. فقط قبلش تنها حمایتی که از من میکنه که این ویدیو رو لایکش کنید. اون لایک پایین ویدیو رو میبینید اونو بکوبین، همین که به بقیه افراد کمک کرده باشیم، چون با لایک کردن شما این ویدیو به بقیه افرادم نشون داده میشه و اونا میتونن ویدیو رو ببینن، ازش استفاده کنن. و یه مشکلی که خیلیاتون این چند روز باش مشکل داریم و درگیرین و خیلی شان اتفاق واسهتون نیافتاده، ولی خب توجه کنین و خب این کارا رو انجام بدین تا این اتفاق واسهتون نیافته. که خیلیاتون میگن آقا سکه هایی که داخل بازی داشتیم ما صفر شدن همش. خیلی هم میگن آقا ما میخوایم وارد بازی شیم، اصلا به اون اجازه نمیده. جریان از چه قراره؟ ببینید دوستان، این برمیگرده به اون آی پی که شما بهش وصل شدین، حالا با پروکسی رفتین یا با حالا هر فیلتر شکنی رفتین داخل بازی. همون روز اول، چند روز اول، هفته اول سعی کنید همین الانم با همون آی پی برین، با همون دقیقاً فیلتر شکنی که دارین میرین، هر کشوری گذاشتینش دقیقاً با همون برید. الانم اگر تغییرش بدید احتمال این داره که اکانتتون بند بشه، به کل اکانت همسترتون سکاتون صفر بشه و نذاره بازی دیگه شما بتونید سکه جمع آوری کنین. کلا گوشی موبایلتون احتمال داره بند کنه و با هیچ شماره خط تلفنی نتونین شما حالا اکانت بسازین و بتونین برین سکه جمع آوری کنین. پس به این نکته خیلی مهم توجه کنین که اگه تا حالا براتون اتفاق نیفته، امکان داره که این اتفاق واسهتون بیفته. خب کشور ما تحریمه و که مجبوریم حالا از فیلتر شکن استفاده کنیم تا بتونیم بریم داخل این برنامه. یه نکته خیلی مهمی که خیلی از شما دوستان شاید بهش توجه نکنید، وارد خیلی از گروه تلگرامی حالا شدین یا حالا توییتری، از اینستاگرام جایی سریعا که کد مورس میاد، یعنی همون کدی که میتونید روزانه باش 1 میلیون سکه بگیرین، یه کارتای ماینی رو که میرین شما آپگرید میکنین یا خریداری میکنین تا 5 میلیون بهتون سکه بده. ببینید داخل آپدیت جدیدی که همستر داده کلا داخل بازی تغییر کرده. حالا نه تنها در کنار این که حالا داخل بازی کلی تغییرات داشتیم، کلی طراحی بازی عوض شده، یعنی انیمیشن و اینا، کارتا کلا یه خورده عوض شده و که کلا دکوراسیون بخوایم به یعنی داشبورد بازی کلا عوض شده، یعنی طراحیش نه تنها اینا عوض شده دوستان، قوانین همستر هم عوض شده. 2 تا قوانین خیلی مهم داره که اگر شما در ساعت‌های اولیه سریع برین هم کد مورس رو بزنین، هم برین کارت‌های ماین رو پیدا کنین که 6 میلیون درجا سکه دریافت کنین، احتمال اینکه بند بشین درجا اکانتتون خیلی زیاده، چون که خود همستر میفهمه شما دارین تقلب میکنین و در ساعت‌های اولیه رفتین کارتا رو پیدا کردین، کد مورس رو پیدا کردین، یه جور تقلب حساب میشه داخل همستر. و این با قوانین جدیدش نه تنها که حالا اومده بازی کلی تغییراتی داشته، شکل و شمایلش این تغییرات هم بوده که اگه شما برین درجا مثلا کد ساعت برای مثال 3 میاد، شما اگه برین 3 و 10 دقیقه بزنین احتمال اینکه درجا اکانتتون بند بشه زیاده و تا جای ممکنه اگر میتونید بذارین چندین ساعت بعد
بزنید. حالا اگه کارتای ماین رو دیدین از یه جایی دوستتون واسهتون فرستاده یا اینکه داخل تلگرام یا هر جایی که می‌بینیم داخل کانالی میذارن، سعی کنید چند ساعت بعد بزنینش کارتای بخش ماین رو که بهتون حالا 5 میلیون درسته سکه میده، ولی از اون طرف خدا با شما چند هفته است دارین زحمت میکشین تا اینکه بتونین حالا پرافیتتون یا همون سود ساعتیتون رو یا کلا سکه جمع کنین. اگر درجا بریم بزنین خدای نکرد اکانتتون بند بشه، کلی زحمتتون به باد رفته. پس به این نکته هم توجه کنید. شاید خیلی از دوستان یا خودتون اکانتتون صفر شده یه موقع سکاتون یا کلا واسهتون نمیره داخل بازی، به هر دلیل اکانت همسترتون بند شده یا اگر توجه نکن امکان داره بند بشه، دلیلش میتونه اینم باشه. پس تا حد ممکن میتونین حالا این کارت ها رو، این کد مورس رو داخل ساعت‌های اولیه نزنید، بزنین حداقل چندین ساعت بگذره، 5 ساعت بعد بزنین تا خدای نکرده اکانتتون مشکل واسش پیش نیاد. مثلا کارتا رو بین یک ساعت بینشون فاصله بزنید و واردش کنید تا 3 تا کارت یهو با هم پیدا نکنین داخل بازی که اکانتتون یه موقع بند نشه. این از این مورد. یه مورد دیگه خیلیاتون میپرسین کی همستر لیست میشه و یه جورایی قیمت گذاری میشه، چجوری شما میتونین پاداشتون رو از این بازی بگیرین و اینکه این بازی بر چه اساسی به شماها که حالا اومدین سکه هم سود ساعتی پرافیت جمع کردین هم سکه های عادی رو جمع کردین، این دوتا کدومش مهمه دوستان؟ ببین چیزی که خود بازی همستر گفته آقا سکه های سود ساعتیتون میشه پرافیت مهمتره تا میتونین اونا رو جمع کنین. ولی خب از اونجایی خود دوستان نات کوین که موقع فروشش می‌خواستین بفروشینش سکاش مهم بود، یه بحثی که هست الان خیلیاتون یعنی گمراه شدین، کدومش رو نمیدونین بیشتر جمع کنین و یا کدومش واقعا ارزشمنده موقع فروشش، کدومش مهمه. تنها کاری که الان میشه کرد، یعنی شما الان واقعا بین دو راه گیر کردید، تنها راهی که یعنی میشه انجام داد این که تا حد ممکن مثلا پرافیتتون رو برسونید، مثلا برای مثال دارم بهتون میگم بالای 1 میلیون. حالا اگه خیلیاتون تلاش کردین به زور رسوندینش تا 500,000 تا 700,000 تا، حالا اونم برسونید تا 1 میلیون دیگه بسته به نظر من پرافیت، چون نفر الان یکی حالا جهان داخل بازی همستر کلا نزدیک 3 میلیون پرافیت داره. یعنی شما اگه بتونید منم الان نزدیک 850,000 تا پرافیت دارم، میرسونمش تا 1 میلیون، ولی دیگه از اون به بعد تا میتونید سکه جمع کنید که خدای نکرده اگر یه موقع مشخص که شد واقعا اون سکه مهمه تا سکه سود ساعتی، شما ضرری نکرده باشید تمام سکهاتون رو داده باشین به خاطر حالا کارتای ماین، خودتون برسونید تا یه حد امنی. به نظر من حد امنش 1 میلیون خیلی خوبه و از اون بیشتر دوستان کارتای ماین خیلی گرون میشه، نزدیک به 2 میلیون 3 میلیون هر کارتی رو برای آپگریدش میخواد و آن قدری که باید پرافیت یا همون سود ساعتی به ما بده نمیده. پس چیزی که به نظر من میتونید انجام بدید بهترین راه اینه که برسونید پرافیت یا سود ساعتیتون رو به 1 میلیون و از اون طرف هم سکاتون رو دیگه جمع کنید و نگه دارید. کی حالا قرار لیست بشه یعنی قیمت گذاری به شما میتونید بفروشیمش اونجوری که خود یعنی همستر اعلام کرده از 11 تیر تا 11 مرداد به تایم خودمون، حالا من واسهتون تبدیلش کردم دارم میگم، میتونیم بریم حالا همستر لیست میشه و قیمت گذاری میشه، یعنی تقریبا یه چیزی حدود 1 هفته دیگه این اتفاق میفته. ولی یه نکته میمونه این وسط بهتون بگم خیلی مهمه بهش توجه کنید شما، این که دوستان شاید اولش میاد یک قیمت آنچنان خوبی نداشته باشه، یه نمه صبرش بدید، یه خورده صبرش بدین شما که به نظر من همون اول پا نشین بریم بفروشینش، یه خورده صبر کنین قیمتش بهتر بشه تا نسبت به اون چیزی هست بعد بریم بفروشینش، یعنی قیمتش رشد کنه یه خورده. خب اگه اکثر همین کانال‌ها یا اینستاگرام دارین کسایی رو دنبال میکنید در مورد کارت‌های حالا همستر میذاره، خود همستر قیمتش هم دیگه اون موقعی که لیست بشه هر روز میذاره، خودتون اگه دیدین قیمتش نسبت به روز قبل یا هفته قبل بهتر شده اون موقع بریم بفروشین همستراتون، همون اول با قیمت خیلی کم به نظر من ندینش، چون همستر الان از 200 میلیون کاربرم رد شده، یه چیز نزدیک میتونم بگم 300 میلیون داره میشه کلا کاربر همستر و یه همچین بازی یعنی که بازی ارزی با همچین مخاطبی که داره فکر نکنم شکست بخوره. پس شما امیدوار باشین، حالا دیگه ضرری هم نکردین، فقط خواسته کلیک کنین رو صفحه چند تا سکه جمع کنین زمانی که اومد و اگر اومدین مثلا برای مثال حالا 10 میلیون سکه داشتیم، مثال دارم واسهتون میزنم، حالا به یه اندازه‌ای شما به نظر من بیاین 8 میلیونشو بفروشین 2 میلیونشو نگه دارین، بازم خیلی خوبه. شاید قیمتش از اون چیزی بود کلی گرونتر شد، این کارم حتما زمانی لیست شد انجام بدین دوستان.
و خب در مورد اینکه چجوری شما میتونید داخل بازی همستر فرند بگیرید، دوست بگیرین که بتونید واسهتون کارت‌های ماین باز بشه و دریافتش کنید. ببینید دوستان، چندین راه وجود داره، یعنی چندین راه قانونی. اول از همه سوالات خیلی بود این هست که آیا مثلا روی گوشی موبایل ما بیایم چیکار کنیم؟ بیایم مثلا چند تا خط دارم، بر خیلیاتون این سوال پرسیده بودید، مال پدرم هست، مال مادرم هست، مثلا هممون یکی دو سه تا خط داریم و خب من بیام با اینا حساب بسازم، بیام وصل بشم داخل حساب همسترم. آیا بند میشم در این صورت یا نمیشم؟ احتمال بندش چقدره؟ بچه‌ها ببینید یه چیزی که هست خیلی مهمه، این که اگه شما این کار رو انجام میدید که داخل چند تا ویدیو قبلا بهتون گفتم و ترفندهای دیگه هم گفتم، اگر انجام میدید سعی کنید مثلا اگه دو تا حساب ساختین و اون حساب دوباره حذف کردین، رفتین با یه شماره دیگه دوباره حساب ساختین روی گوشی موبایل، آی پی رو حداقل عوض کنید. ترجیحاً تا جایی که میتونین با چند تا گوشی این کار انجام بدین. هی برین حساب بسازین، اد فرند بدین به خودتون، هی درخواست دوستی بدین و حساب تلگرام منظورمه، هی بسازین و هی اد بدین. تنها کاری که میشه کرد که خود همستر بهتون شک نکنه که شما یک فردی هستین دارین این کارو انجام میدید، یک موقع رباتی چیزی نیستین، این که مثلا اگه آی پی تون روی حالا هر کشوری هست، روی گوشی موبایل دو تا حساب که باهاش ساختین، برین دوباره تغییرش بدین و یک بارم اگر میتونید تلگرام رو حذف کنید، از دوباره نصب کنید و با سیم کارت جدید و یه آی پی کشور دیگه، یعنی با تغییر دادن حالا کشورتون به کشور دیگه، حالا اون حساب تلگرامتون رو بسازین که بازی بهتون شک نکنه یک موقع و فکر نکنم دیگه هیچ مشکلی واسهتون پیش بیاد. ترفندهای زیادی هست از این طریق، حالا ویدیوشو براتون آخر همین ویدیو میذارم که برین اون ویدیو رو ببینید، یعنی رو صفحه کلیک کنید، یعنی رو صفحه شما کلیک میکنین و میرین اون ویدیو رو میبینید. اگر دوست داشتین این ویدیو رو حتما لایک کنید، ویدیو رو بفرستین واسه دوستانتون، سابسکرایب کنید و اینکه دوستان عزیز اونایی که میخوان برن درخواست از فرند بدن، یعنی فرندشون کمه، روی این ویدیو که روی صفحه هست الان کلیک کنید و بیاین این ویدیو رو ببینین، اونجا منتظرتونم و بهتون گفتم بعد چیکارا انجام بدین. روی صفحه کلیک کنید و بیاین این ویدیو رو ببینید.